داستان چوپانی که پسر پادشاه شد. از مجموع داستان‌های کهن و ادبیات غنی ایرانی. امیدوارم از این داستان خوشتون بیاد و کانال ما را سابسکرایب کنید. پسر چوپانی بود که یک گاو داشت. هر روز گوسفندهای مردم را می‌چراند. پسر مادر از شیر گاو معاش می‌کردند. یک روز شخصی به پسر چوپان رسید و گفت اگر مشتلق بدهی خوابی را که دیشب دیدم و مربوط به تو است برایت میگویم. پسر چوپان گفت چه بدهم؟ گفت یک گاو بده. قبول کرد. گفت من خواب دیدم که تو پسر شاه شده ای و دختر ملک التجار را گرفتی. مرد این را گفت و گاو پسر چوپان را برداشت و رفت. عصر که شد چوپان گوسفندهای مردم را به خانه‌های آنها برد، اما خودش جرأت نکرد بدون گاو وارد خانه شود. مانده بود که جواب مادر خود را چه بدهد. در این موقع یک قافله از راه رسید. یک نفر از چوپان پرسید نوکر سراغ نداری؟ چوپان جواب داد خودم. تاجر او را همراه خود کرده و راه افتادند تا رسیدند به خانه تاجر. پسر چوپان از همان روز در خانه تاجر مشغول به کار شد و چون خیلی زرنگ بود و همه کارها را خوب انجام میداد، خودش را توی دل تاجر و زن و دختر او جا کرد. سر کچل او را دوا زدند و بعد از مدتی زلفای او در آمد. لباسهای خوب هم می دادند می پوشید. دختر تاجر عقد کرده پسر وزیر بود. عید نوروز دختر یک تنپوش ترمه کشمیری مرواری دوز شده را تهیه کرد و توی بخچه گذاشت و به دست پسر چوپان داد تا برای پسر وزیر ببرد. پسر وزیر تنپوش را به پسر چوپان بخشید. شب عروسی رسید. قرار شد پسر چوپان آینه را جلوی دختر بگیرد. پسر چوپان تنپوش را به تن کرد و جلوی عروس آینه را گرفت. شاه او را دید. خیلی خوشش آمد. گفت به خدا باید این پسر را امشب داماد کنم. با دختر خودم یا دختر خودم را به او میدهم یا همین دختر را که امشب عروسی آنهاست. فرستاد دنبال پدر عروس و پدر داماد. آنها آمدند. دستور داد داماد و قاضی را هم خبر کنند. آنها هم آمدند. شاه به وزیر گفت این دختر را طلاق بدهید و به عقد این پسر درآورید. من دخترم را به پسرت میدهم. پدر دختر گفت قربان این یک آدم دهاتی است. شاه گفت از امروز پسر من است و تو دخترت را به پسر پادشاه میدهی. تاجر قبول کرد. دختر را به عقد پسر چوپان درآوردند. مدت 2 سال گذشت. پسر چوپان صاحب بچه شده بود. روزی تاجر پیش پادشاه رفت و گفت اگر اجازه بدهید دامادم را نزد خودم ببرم و راه رسم بازار را به او یاد بدهم، چون من پسری ندارم تا جانشین من بشود. پادشاه قبول کرد، اما گفت هر روز صبح باید به دیدن من بیاید. یک شب پسر چوپان مادرش را در خواب دید که وضع فلاکتباری دارد. فرستاد دنبال مادر و او را آوردند. پسر چوپان ماجرای خود را برای او تعریف کرد. مدتی گذشت و تاجر مرحوم شد. پسر چوپان به جای ملک التجار نشست پشت صندوق تجارتخانه و بدین صورت پسر چوپان تبدیل به ملک التجار و پسر پادشاه شد.